سلام دوستان عزیز، امید جور و صحتمند و عافیت به تن داشته باشید. به برنامه ریاکشن خوش آمدید. خطا که بچه میبینید من دیوالا گفتم خطا که بچه نشه کردیم این نام سرش کم خب از پیش خودم یاد گرفتیم ما کلان آدم ولی از یک کس یاد بگیریم مگر روز محشر عاشقان را کار نیست، کاری عاشق جز نگاه یار نیست. تقدیم به عشق هم پیام خونه داریم فامیلی که من نیلوفر اینجا مصاحبه میکرد، من کدش نکردم تو خوشی محمدی فامیلی که دیگه یک مصاحبه کرد. سلام دوستان عزیز، امید جور و صحتمند و عافیت به تن داشته باشید. به برنامه ریاکشن خوش آمدید. من هستم سید مختار، بازم در خدمت شما عزیزان در برنامه ریاکشن. امروز بسیار برنامه ما متفاوت است. امروز در استودیوی برنامه نیستیم، امروز بیرون برآمدیم در افشار سیلاب. ببینیم که مردم ها چی کار میکنند. دوستا بیا بریم پیش بریم. کامرامن باش که همینجا یک لالای ما است، باش که چی گپ و گفتن داره و چی میکنه اینجا. سلام علیکم لالا جان. وسی بخیر خیر سلامت هستی جان جور سلامت هستی. چی میکنی لالا جان؟ نامت چی است؟ معرفی کنی، میشه خود معرفی کنی؟ بسیار گفتم تو کدام نیمه سامی لالا جان خطا که برچه مشروع مردی میبینیم دیوال یک رقم خطا که برچه نوشته است. کار خودم است. چرا اینجا خطا که برچه نوشته کردی؟ چی معنا داره لالا جان؟ دیگه بس نامش خمس میدی این خطا که برچه میبینید من دیوالا گفتم خطا که برچه نشه کردیم این نام سرش کم انتخاب. این خطا که برچه ای عشق چطور این نام ماندی سرش؟ والله بسیار خوشم اومد. این نام گفتم تیر از یک دختر شنیدم مرا دوگیم سر یک دختر دیگه ماندم. بله خوب کردی لالا جان. خو این عشق دمی افغانستان است؟ والا لالا در افغانستان است. بله یک چند وقت بعد دیگه مسافری میره بخیر. خیر جان بیات لالا جان که تو چی گفتی که میزه و پروانه هیچ رقم گپ است؟ والا ایش همه تو خوشی محمد فامیلی باز یک صدا کردم سرتان. ای لالا فامیلی خطا که برچه گفته رئیس نوتم بو بخی کلگی. تو یک دقیقه لالا جان باش میباش گپ اول کدازی خلاص کنیم بعد از امروز. صحیح لالا جان؟ برو صحیح قدر خمو برو صحیح برو. خب ای باز پشتش دقمق نمیشی؟ والا لالا چی کنین دیگه گفتم از دل ما خدای پاک خبر داره. فقط برش کدام گفتنی داشته باشی یک کمی کوتاه برش بگو. والا لالا یک شعر به گفتنی دارم. طرف کامرا بیبی و بگو. مگر روز محشر عاشقان را کار نیست، کاری عاشق جز نگاه یار نیست. تقدیم به عشق جان ماشاءالله خوب گفتی جان گفتی. بخیر دی لالا. مقصدش عاشقی فایده نداره، مرد سی کار کن. نه لالا کارا بدن نمیخره بی کارا کردم. چی افاز لالا جان میشه خود معرفی کنی اسمت چی است؟ نامم سید آریان است. افشار سیلو خانه ما سمی دیر نشیدیم بس کوچه فامیلی میریم طرف خانه. خب متعلم هستی؟ صنف چند هستی لالا؟ حالا متعلم هستیم صنف 9 مکتب. خب چی کار میکنی لالا جان؟ حالا شغل آزاد دارم. خب چطور من نفهمیدم که گفتی پروانه مچم چه قسم کرده؟ باتمه جبر دیگه شنیدی دیر میزه بدون پروانه تایید سیاوه تو همین گفت که از شبکه‌های اجتماعی مال بسیار مدرن شدنه. خب از پیش خودم یاد گرفتیم ما کلان آدم ولی از یک کس یاد بگیریم گپ. خوب کردی مگه بسیار خوش طبیعت هستی. حالا چطور کنیم دیگه ما جوانی است دیگه طبیعت تیر نکنیم چطور تیر کنیم. خب چطور کدام گپ گفتنی داشته باشی تو مثل از لالای ما وری عاشق هستی یا نه؟ نه عشق عاشقی قصه مفته مرد است نان پیدا کنه. این از همون جوانای مرد است فهمیدی که نان پیدا میکنه روزی خانه خود میبره. کدام هم به خدمت برای ما باشه لالا جان. یک پیام کوتاه داشته باشی به هموطنان چی میگی؟ نه پیام خونه داریم فامیلی که من نیلوفر اینجا مصاحبه میکرد، من کدش نکردم تو خوشی محمدی فامیلی که دیگه یک مصاحبه کرد. خب من نیلوفر کرد البته کدام جذابیت دارم. چطور؟ تو مقبول هستی سرد دیگه خوشی محمدم یخن خوابه. قربان لالا جان چشمایت مقبول. بخیر باشی. خداحافظ بخیر باشی لالا جان. دوستان عزیز در همین وقت خدا کنه مصاحبه ما مورد پسندتان قرار گرفته باشه. الله نگهدارتان تا برنامه بعدی. بدرود.